آروم باشه. هر بار که دستمالش به زمین بیفته اون وقت یکی از اهالی، پیر، جوون، کودک کشته میشه. روحش پرواز میکنه، بال بال میزنه و از روی خونه خورشید رد میشه. که چرا؟ چکو ولد شیطان، از من چی میخوای؟ من هیچی. از اون جوون بپرسین. حلقه این دوربین کجاست؟ بپرس خورشید خان، سردار این. های چکو! جا خونتون رو طوری خاموش میکنم که علفم تو ساز نشه. بگی همراه باشه بهتر. از شما درد نکنید. حالا دیگه بهتره لب وا کنی. چکو! خیال کردی میتونی به سلامت از اینجا بری؟ منتظر میمونم ببینم چی کار میکنی. چکو اگه یه تار مو از سر اهالی کم بشه مادرتو به عذاب میشونه. تا قله کوه قاف هم که بری کوچیک و بزرگ این قوم دنبالت میان. چکو دهن گشادتو ببند تا 4 من علف نکاشتم تنگ جلود. تو دلت به چی قرصه که از تک و تار نمیفتی؟ به برنوت که نداری؟ به فشنگت که پوکه؟ به لشکر که از ایران؟ خورشید خان الان دخترت زار میزنن. چکو! داغ زهرم و به دلت میذارم. تو! نه پهلوان، حیفه به این زودی خلاصت کنم. دست نگه دار. تا بردی حلقه دوربین رو بهت میدم، اما یه شرط دارم. اهالی روستام آزاد کن. بیرون!
صبر کنی میرم برات میارم. لازم نکرده، خودم میارمش. بگو کجاست؟ تو طویلت بگرد پیداش کن. دلنگرانی؟ ما که هنوز تحت امر و اسیر توییم. از چی میترسی؟ های های کاک خورچی این خبر گفتی قوچون بیاد یه لشکر قوچون و ارتش از کو ریخته به این ور. ای خون خراب، نونت کجا؟ آبت کجا؟ چطور میخوای این لشکر رو زیر بکنی؟ ای خون خراب یا به در. تفنگاشونو بزنن زمین. بگو. این اسلحه ضامن نداره. حالا اگه طالب فشنگشی پیش کش. ببندینشون به ردبار بی ارزه های کل رد. وقتی که عملیات شناسایی تموم شد
داشتیم برمیگشتیم که موقع عبور از تنگه یاشا یهو متوجه محاصره اون از خدا بی خبران شد. همینطور رگبار گلوله رو سرمون بود. اصلا حالمو نمیفهمیدم. عراقی ها تو تنگ نزدیک شده بودن. این حلقه فیلمو به هم داد، گفت همین تو برو اینو برسون به دست قدیر. گفتم میمونم. گفت تو پای قوی داری، بودو برو مثل باد. با این حرفا گولم زد که من بیام و اون بمونه رو در روی مرگ. مجبورم کرد تنهاش بذارم. چشاشو به هم دوخته بود. به میگفت برو. نمیدونستم چی کار باید بکنم. اومدم. بین راه صدای گلوله شنیدم. نمیدونم چی به سرش اومده، ولی اینو برات سالم بودم. یاشار مثل همیشه کارشو بی‌نقص تمام کرد. حالا با داشتن این عکس‌ها میتونیم موقعیت دقیق و روشن پایگاه توپخانه عراقی‌ها رو درک کنیم. همونطوری که میبینی عکس‌ها در پایگاه 3 موقعیت حساس رو مشخص کرده. اینجا محل برج دیدبانیه و اینجا موقعیت زاغ مهماته. اون سومی هم محل استقرار توپ‌های دور برده. با اطلاعاتی که ما الان داریم میشه صداشون رو خفه کرد. باید با مرکز در میون بذارم تا آماده حمله باشن. اجازه بدین خودم تنهایی نابودش کنم. وقتانگه. این منطقه از لحاظ موقعیت غیر قابل نفوذه. خورشید خان اینو خوب میدونه. درسته. به یاشارم گفتم. ولی دیدین که رفتیم. موفقم شدیم. الان اونجا رو مثل کف دستم میشناسم. میتونم به سلامت برسونم. حیف که یاشار از دست دادیم. تو این عملیات واقعا جاش خالی. چقدر امیدوار بودم که بازم ببینمش. در واقع مطمئن بودم با هم میریم عملیات. اونم مطمئن بود که این عملیات رو با هم میریم. مثل بچگیامون که همیشه با هم بودیم. یه شب خواب عجیبی دیدم. خواب دیدم یاشار بالای یه آبشار ایستاده منو صدا میکنه. ساز میزد. توی دستش شمشیر بود، توی دستش ساز. آیپارا از پشت خورشید در اومد. کوزه ای دستش بود، کوزه ای پر از آب. جرعه‌ای داد به یاشار. اون وقت کوزه رو برگردوند و به خاک پاشید. آب به دشت جاری شد. بالای دشت سوار بر اسب به تاخت میرفتم. دیدم همه جا سبز شده. یک دشت سبز. خواب عجیبی بود. یه مهلت کوتاه میخوام. جز مواد منفجرم چیزی نمیخوام. شما با مرکز فرماندهی تماس بگیریم. اگه ظرف 2 روز تونستم صدای این توپا رو خاموش کنم که هیچ. اگر نه شما هر کاری که صلاح دونستین انجام بدین. واکت نباشه دلاور. تو 10 پارچه آبادی انقدر یاور داری که به فرمانت باشن. تمومش میکنیم. یه نگاه کن. ببین همین گرا رو بگیر که از مسیر منحرف بشه. حواست باشه مسیر قبلیتون رو آماده باشه. قدیر بله. بیا. بله. کوهستان سرده. اینا دیگه اندازه بود. ممنون. با گرمی یک ترانه بافته شده.
زرد و سرخش، سبز، آبی، ترنجی و کبودش، همه رنگ ها به هم آمیخته و شده اینجورا. از هر انگشتش 100 هنر میباره. مادرت اگر زنده مونده بود بخورم چقدر بهت میباره. خب دیگه وقتشه بریم به میهمانی اون توپ ها. دیگه باید را بیفتیم. پدرم وقتی جوون بود یه تنه به شکار گوز میرفت. رقیب نداشت و من هیچ وقت نگران اومدنش نبودم. اقبالت بلنده آی پارا. خورشید ماست. چشم براتون میمونم. برامو دعا کن. خدا به همراهتون. تکون بخوری آتیشت میزنم. خائن پس فطرت. سلام آی پارا، چی شده؟ مگه اتفاقی افتاده؟ بی خود نیست که گفتن جوجه کلاغو بزرگش کن تا بزنه چشمتو کور کنه. تو که رسم ما رو میدونی. میدونم. آی پارا این کارو نکن. هرچی بخوای بهت میدم. رحم کن. چیکار میخوای بکنی آی پارا؟ خواهش میکنم. همینجا دارت میزنم. رحم کن. بگو چی بگم؟ چرا لالمونی گرفتی؟ چی بگم آخه؟ بگو اون رامین گذاری شده. سیاوش هستم.
تکون نخوری از جات. همونجا وایسا. بچه‌ها هیچ که جاش تکون نخوره. شما هم خورشید خان. بگیر. جلوم اگر حالا پاتو بردار. آروم. چطور متوجه شدی دخترم؟ بعد از رفتن شما متوجه شدم سلمان داره جاسوسی میکنه. جاده پر از مینه، باید برگرد. برداشته بودیم هممون تیکه تیکه شده بودیم. خیر گذشت. حالا راه دیگه نیست؟ چرا؟ تنگه شیر صبح. از اون راه میریم. این راه خطرناکه. نه تنگ شیر سو. با خودش عهد کرده هرگز پشو تو اون تنگه نذاره. چرا؟ میگه نحسه براش. چاره دیگه ای نداریم خورشید خان. باید هر چه زودتر راه بیفتیم. من دیگه کی میتونم به پابوس مادر ندیدم برم بابا؟ عروسی که عمرش به دنیا نبود و به جوونی پرپر شد. تو چی داری میگی دختر؟ کی گفته تو میتونی همراه ما بیای؟ مگه ما به سفر زیارتی؟ چه زیارتی بالاتر از این؟ مادرم. تو بهتره برگردی بری. برو خونه. سارا آذری بود و ما کرد. همه چیزمون به خوشی بود. اما دست قدار روزگار تو همین تنگی اون از من گرفت. رفت و منو با آیپارا تنها گذاشت. خودم شدم مادر. با شیر آهو بزرگش کردم. خب قسمت ما همین بود. آرام بخواب مادر. نمیذارم گرده به کسی به دل شویت بشی.
براش دخترم، براش همدمم، برام همه کسی. بده تفنگتو بیار. خودت بکش بالا دلاور. همتون جمع شید. بیاین. خوب حواستون رو جمع کنید. ما الان بالا سر عراقی هستیم. معتبر رسیدن به اون پایین باید این تپه رو دور بزنیم. تو با گروه خودت، تو هم با گروه خودت، تو هم همینطور. حواستون رو خوب جمع کنید. با احتیاط و بی سر صدا نفر به نفر میریم کنید. اذهبوا عاتبه. نعم سيدي. لنا الليلة عشاء لذيذ وطعام شهي. تحرك تحرك. استرح. كل شيء على ما يرام؟ نعم سيدي. هاجمونا.
برو جلو برو جلو عطیل تمومش کن. دست نگهدار یاشار. آره یاشار خوب نگاش کن خورشید خان ببین میشناسیش بگو تسلیم شن وگرنه اومدی قدیر صدای گلوله ها رو که شنیدم فهمیدم که اومدی کارو تموم کنی بگو تسلیم شن خورشید خان بگو مزدور. چرا معطلی قدیر کارو تموم کن بزن پسر بزن کارو تموم کن قدیر کارو تموم کن قدیر. چرا دست میکنی؟ کجا قایم شد این ترسوا بیاین بیرون یا خورشید خان خودتون نشون بده یا یاشار رو نجات بده داره میبرتش دم زاغه مهمات. چرا نزدی قدیر چرا اگه عهد نبسته بودیم دوست تا قیامت. قیامت آره قیامت.
چرا تو بابا؟ برای منم سخت بود، اما نه به اندازه قدیم. دل جوان اون طاقت این درد نداشت. تا دیر نشده را بیفتیم قدیر. به فرمانده قاسمی خبر بده، دیگه راه بازه. حالا میتونه حمله کنه. ما با هم برمیگردیم خورشید خان. خودت این خبر رو بهش میدی. های پره رو به تو میکسبانه. از اون تنگه به سلامت ردش کن قدیر. برای دختر برید